آیا از موکل اخباری اطلاعی دارید و میدونید موکل اخباری یا خادمین خبردهنده چه هستند؟ با من در ادامه همراه باشید تا در مورد انواع موکلین اخباری صحبت بکنم و یکی دو مورد از اونها رو برای شما بشناسونم. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از تن نادرستی و به دور از مریضی باشید، همواره تندرست باشید، سالم و در زندگیتون شاداب همراه با برکات الهی باشید. یک مطلب رو بارهای بار به شما تکرار کردم و اون مطلب این هست که برای اینکه درهای نور خداوند برای شما باز بشه، به پدر و مادر، به بزرگترهای خودتون احترام بگذارید و احترام اونها رو در وهله اول در زندگیتون نگه دارید. دوستان عزیز، شاید شما در مورد موکل زیاد شنیده باشید که موکل چه هست و به چه چیزی اطلاق میشه. در برنامه‌های گذشته در مورد موکل یا خادمینی که با شما عهد می‌بندن صحبت کردم. پس میتونید به برنامه موکل چیست و عهد موکل رجوع بکنید در برنامه‌های گذشته و در برنامه‌ای که در همین انتهای برنامه قرار داده شده رجوع بکنید و از اون استفاده بکنید. اما مطمئناً یکی از چیزهایی که شما عزیزان خیلی در اون میشنوید یا داستانهایی رو شنیدید که مثلا رفتیم پیش مثلا فلان دعانویس یا فلان ساحر مثلا به ما اطلاعاتی داد. این اطلاعات از کجا میاد؟ مثلا شما نامتون رو، نام مادر خودتون رو به او دادید، او نگاه کرده مثلا به شما گفته بله در بدن شما مثلا در فلان قسمتش یک مریضی میبینم، یا مثلا به شما نگاه کرده گفته مثلا فلان موجود ماوراءالطبیعه با شما هست، یا مثلا نگاه کرده گفته شما در گذشته تصادف داشتید، یا مثلا نگاه کرده گفته شما نازایی دارید، یا از این دست اطلاعاتی که به شما داده میشه. یا مطلب دیگری، مثلا یک وسیله شما گم شده و شما جای اون رو نمیدونید و میخواید ببینید که این وسیله من الان کجاست یا چه کسی اون رو برداشته برده، آیا گم شده، آیا بردن، آیا جایی هست که خودم گذاشتم متوجه نیستم. و به این وسیله مراجعه میکنند به افرادی که اصطلاحاً به شما اطلاعاتی رو میدن. مثلا میگن فلان گم شده شما مثلا در فلان یا در اینجا است، مثلا در آن مکان است، یا مثلا در فلان جاست. و این رو طرف مقابل از کجا میاره، به چه صورت هست؟ من حالا در ادامه برای شما از عهدها و اینجور مسائل صحبت خواهم کرد که این رو بدونید. عزیزان دوستان، همون طوری که در برنامه موکل چیست که عرض کردم در انتهای همین برنامه اون رو قرار خواهم داد که مراجعه بکنید به اون برنامه و همچنین پلیلیست واقعیات ماوراءالطبیعه، خیلی چیزها رو براتون ابهام زدایی کردم که از اون اطلاع داشته باشید و حقایق رو بدونید. در اون برنامه من به شما گفتم که موکل به موجودی اطلاق میشه که شما به او و او به شما عهد داره. حالا این عهد شما به اون رو کاری ندارم، اما عهد او به شما چه هست؟ برخی از خدام، برخی از موجودات، برخی از همین حالا جنیان یا بقیه موجودات به اصطلاح در عهدشون یکی از شروطشون یا چیزهایی که انجام میدن یا کارهایی که انجام میدهند چه هست؟
اخبار در بعضی از موکلین هست، در بعضی از خادمین هست که به شما اخبار رو ارائه میدن. حالا این اخبار رو مثلا به چه صورت ارائه میدن که من در این برنامه به شما چند نمونهش رو توضیح میدم. یعنی شما زمانی که با او عهد میبندید در لیست انجام امورات او چه هست؟ یکی از چیزهایی که در اون هست مثلا دادن اخبار، یکی از اونها دادن خبر یا اخبار یا آگاهی به شماست. پس این رو مهمترین قسمتش این هست که شما باید اون موجودی که اخباری هست و خبر میده رو انتخاب بکنید. از هر موجودی شما نباید چی داشته باشید؟ انتظار اصطلاحاً دادن خبر داشته باشید. متاسفانه من بارهای بار دیدم مثلا طرف مقابل به یکی میگه شما موکل داری، خب رو اگر راست میگی مثلا بگو در فلان جیب من چی هست. خب این اصلا یک برداشت و یک ناآگاهی است، یک اصطلاحاً اطلاع غلطه، یک ندانم کاری است که شما هر کی رو دیدید که اسم موکل در اطرافش هست بهش بگید که مثلا به من خبر بده الان مثلا موی من مثلا کله من چند تا مو داره، یا مثلا اگر راست میگی بگو در جیب فلان جای من چه هست. این باید حتما در لیست انجام امور اون موجود باشه. بدون این شما نمیتونید این کار رو انجام بدید و برید مثلا به فردی که موکلش یا موکلینش یا خادمینش همگی سرباز هستن، جنگی هستند و فقط کار سحر و اینها ابطال و اینها انجام میده و موکل دیگه ندارن، برید بهش بگید که مثلا اگه راست میگی شما بیا برای من بگو که حالا مثلا فلان چیز در فلان جا قرار داره، اگر نگفتی مطمئنم شما دروغ میگی. خب این یکی از چیزهایی است که انسان باید از سر ناآگاهی این حرف رو بزنه. و اما اینکه شما در چه جاهایی میتونید از موکلین اخباری استفاده بکنید و عموما در کجا اون اخباری ها به شما پاسخ میدهند. چند نوع هستند این رو به شما الان میگم و یکی دو موردش رو هم براتون مثال میزنم. تا اینجا رسیدیم دوستان. اگر میبینید این کانال براتون ارزشمنده و کانالی هست که سعی میکنه واقعیات رو به شما بگه و اگر که میخواید کانال رو حمایت بکنید و آموزه های این کانال در دسترس بقیه عزیزان قرار بگیره، حالا یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید و این کمترین کاری هست که میتونید برای این کانال انجام بدید و لایک حتما بزنید عزیزان. این کاری نداره، یک علامت رو فشار دادن هست و عزیزانی که عضو نشدن خوشحال میشیم عضو بشن، سابسکرایب بکنن. حتما عزیزان زنگوله رو بزنید، این زنگوله رو بزنید و بذارید روی همه یا اول، به محض اینکه ما لایو های دعا پاسخگویی به صحبت های شما و پرسش های شما رو داشتیم یا اینکه اصطلاحاً برنامه جدیدی گذاشتیم، شما سریع و سیر از برنامه اطلاع پیدا میکنید و میاد از برنامه مطلع میشید. یادتون نره عزیزانی هم که میتونن در خارج کمک بکنن از طریق گزینه سوپر تانکس میتونن به این کانال هر چند اندک کمک بزرگی بکنن. در برنامه‌های مثل تلگرام و واتساپ هم میتونید این برنامه‌های ما رو شیر بکنید. سپاسگزارم از کسانی که حامی این کانال هستند به هر ترتیبی. عزیزان یکی از مهمترین جاهایی که حتما شما برای گرفتن اخبار به اون مراجعه کردید کسانی هستند که آینه بین هستند. کسانی هستند که چه هستند؟ آینه بین هستند، یعنی در آینه خدامشون رو حاضر میکنن، در آینه از اونها سوالی میکنن، مخصوصا برای اخباری های گم شده. یا یک مدل دیگه هم داریم بهشون میگن چی؟ شانبین ها. شانبین ها چه اصطلاحاً خدامی هستند؟ شما اگر دقت بکنید در کتف گوسفند یک همچین چیزی وجود داره، تقریبا به این شکله. بذارید من براتون شکلشو بکشم شاید متوجه بشید. یک همچین چیزیه
در شانه گوسفند یک قضروف بسیار بسیار نازکه. این رو بهش میگن شانه گوسفند. انسان هم داره ولی شکلش اینجوری نیست. در دقیقاً قسمت ترقوه زیر ترقوه هست تو آناتومی بدن. بعضی از خدام در اینجا این رو اون ساحرین یا کسانی که حالا ارتباط دارن در اینجا این رو صاف میکنن. یه سری مراحل داره، حالا اونا رو انجام میدن، میذارن یه مدتی میمونه، اون مراحل داره برای اینکه این آماده بشه. در اینجا بعد از اینکه عهد رو گرفتن، خادم در این شانه حاضر میشه. یعنی در اینجا براتون خادم، حالا ممکنه به شکل یک موجود یا به شکل هرچی، اینجا حاضر میشه، یا خدام، فرق نمیکنه. و در اینجا مانند یک صفحه تلویزیون برای کسی که شانه بین هست حاضر میشن و از اون طریق ارتباط برقرار میکنن و میبینن. پس یکیش میشود چه؟ خدامی که از طریق آینه می آیند، که خیلی ما داریم از طریق خدام آینه میتونن اصطلاحاً بزرگان رو مخصوصاً در آینه بیارن. و آینه بین ها، شانه بین ها یک مدلی هستن در کف میان، کف دست، کف بین ها. نه این کف بینی که از رو کف دست خطوط خط، نه، کف دست رو ماده بهش میمالن که من اسم ماده رو نمیارم، رو کف دست چپ معمولا میمالن، یا بر روی ناخن یک جوهری میمالن، روغن میزنن روش و یک طلسمی رو میزنن، در اینجا میتونن احضار، ولی بیشتر روی کف دست، روی چاکرای اصطلاحاً جذب میارن که از او سوال بکنن و ببینن. پس آینه بین ها، کف بین ها و شانه بین ها. مرتبه آخری چه هست؟ خدام حضوری. خدام حضوری هم خدامی هستن که طرف مقابل باهاشون عهد میبنده در چله و دیگه نیازی به شانه، نیازی به آینه، نیازی به کف دست یا صغار و کبار نداره. نیازی نیست که شما مثلا آینه بین بیاره حتما بچه بنشونه ببینه، یا شانه بین بیاره بچه بنشونه، کف دست بین بیاره بچه بنشونه. حالا خودش هم میتونه ببینه در آینه و بچه هم میتونه ببینه، ولی خدام حضوری رو معمولا دیگه خود فرد باهش ارتباط برقرار میکنه و از او سوال میکنه. یکی از مهمترین اصطلاحاً خدام حضوری که خیلی ها اون رو میشناسن چه هست؟ این آقای جواش هست. این جواش رو خیلی ها اسمش رو شنیدن، بعضی هم بهش میگن ملک، بعضی هم میگن پادشاه و اینها، کاری ندارم. این آقا یکی از خدام بزرگ اخباریه که حالا بزرگواری آشنا هستند. ایشون گفتن من داشتم، بعد یک سال دروغ من با ایشون کاری نکردم، ولی از سابقه ایشون من پرسیدم از این موجود، و موجودی هست که بسیار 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 انرژی خاره، در حیطه موجودات خوب نیست. من بهتون توصیه میکنم، شاید اوایل بهتون راست بگه، بعد شروع میکنه به انرژی خاری، به این آسونی دست از سر شما نمیکشه، شما رو میبره تا قهقرای به اصطلاح نابودی، و به این آسونی ها عهدش رو با شما نمیشکنه، چون یک اصطلاحاً بمب انرژی گیرش اومده و از اون انرژی هی داره استفاده میکنه. 4 تا دروغ هم به شما تحویل میده. بیشتر هم دنبال مثلا گم شده ها و اخبار و اینجور مسائل، اساسا کارش همینه، کارش اخباریه. کسی که میره با این عهد میبنده فقط برای خبر عهد میبنده، و عرض کردم به دلیل اینکه عهدش و بنیان عهدش بر بیشتر دروغه و متاسفانه خیلی ها که میرن با عهد میبندن فکر میکنن که نمیدونم پیغمبر خدا هست و یک همچین موجودی الان باشون عهد بسته، دیگه هر چیزی در کف دستشون هست و میتونن از او استفاده بکنن. ولی متاسفانه این آقای جواش یکی از مهمترین خصوصیات بد که داره، و دوست عزیزمون هم که قبلا با ماشون صحبت میکردم گفتن که بعد از یک مدتی دروغ میگن. البته من این رو از یک فرد نشنیدم، از 2-3 فرد دیگه هم شنیدم. حالا عزیزی میگفت بعد از 1 سال، من شنیدم که بعد از 6 ماه 7 ماه اصطلاحاً خواسته هاش تغییر میکنه و نوع برخورد او دیگه دوستانه با شما نیست، بیشتر طلبکارانه هست
به دلیل اینکه بر شما هم سوار میشه دیگه متاسفانه باعث میشه که بیشتر از حد انرژی از دست بدید. فرد یک شکل یک موجودی اصطلاحاً سیاه پوش هست با چشمانی اریب به این صورت و یک موجودیت خاصی داره، به شکل یک مرد ظاهر میشه و خودش هم هست، با کسی دیگه هم تا اونجایی که من اطلاع دارم نمیاد و باعث میشه که عرض کردم چیزی که متاسفانه از او انتظار داشتید و خیلی جاها شنیدید که بهش اصطلاحاً موکل وشوشم بهش میگن و عرض کردم جزء خدامی هست که خیلی در کتاب ها رایجه الوشوشه و احضارش، دعوتش، چله هاش و اینکه حالا من توصیه نمی کنم، اصلا توصیه نمی کنم کسی بره با او عهد ببنده یا اینکه کسی بیاد بره مثلا بشینه تلبیسشون ایران انجام بده. یکی دیگر از خدامی که شما میتونید از او خبرهای بسیار بسیار زیادی رو بگیرید جناب طاهر هست در سوره یاسین. یعنی این بزرگوار خدمت شما عرض بکنم که به شما خبرهایی رو میده در سوره یاسین. ایشون جز ارواح بزرگ سوره یاسین هستن و خب من دستورش رو ندارم که برای شما اینجا بذارم و از او بتونید استفاده بکنید از این بزرگوار و در سوره های خاصی عزیزانی هستن که میتونید از اونها استفاده بکنید. یکیش همین جناب طاهر هست در سوره یاسین و میتونید از او اصطلاحاً نامش رو حالا داشته باشید از من که این جناب در دسته ارواح جناب طاهر برای شما از به اصطلاح خبر بسیار بسیار قدرتمند عمل میکنه. در سوره های دیگه هم ما داریم برای اصطلاحاً ملائکی که در این دست هستن، البته دست پایین هستن و بیشتر همون از ارواح و رده ارزیجات باید شما استفاده بکنید برای خبر، چون نمیتونید از به جز ارزیجات چیزهای خصوصی رو زیاد بفهمید. ملائکه بزرگوار و خداوند خصوصیجات کسی رو به شما اطلاع نمیدن، چیزهایی که شما خیلی ها سرک میخوام بکشن بهتون اطلاع نمیدن عزیزان. این رو من بهتون بگم، اونایی که فکر میکنن با ملک در ارتباطن و ملائکه هستن و میخوان بهتون هر خبری که میاد میگه بله فلانجا فلان روی اینش اونه، نمیدونم مثلا رفته فلان کار با فلان کس کردن، اینا ملک نیستن، اینا موجوداتی هستن با اون شکل بر شما خودشون رو نشان میدن و متاسفانه برای شما نهایتا میفهمید که یک موجود انرژی خاری کثیف هست که بهتون چسبیده، خودش هم به جای ملک جا زده و اگر بخوان خودشون رو جا بزنن به هیچ عنوان نمیتونید بفهمید. پس یادتون باشه عزیزان، من کسانی که میخوان در مورد اخباری ها حالا دستور بگیرند انشالله در برنامه های آینده شاید یک دستور از بزرگان اخباری براتون گذاشتم، عزیزانی که بخوان از اینها استفاده بکنن. این هم برنامه بود در مورد موکل اخباری که موکل اخباری چیست و دو نوع از این عزیزان رو برای شما مثال زدم. انشالله که این برنامه رو کامل متوجه شده باشید و در مورد موکلین اخباری قشنگ حرف من رو متوجه شده باشید و انشالله که کانال رو حمایت بکنید عزیزان تا زمان دعا و آموزش بعدی. دادار پایدار یار و یاور شما گرامیان.